نقاط بسیار حساسی در بدن ما انسان ها وجود داره که ضربه بهشون میتونه باعث مرگ یا آسیب خیلی شدید بشه. در این ویدیو میخوام این نقاط حساس رو بهتون آموزش بدم تا در هر درگیری، دعوا یا حالا شرایط اضطراری ازشون استفاده نکنید که براتون دردسر بشه، قاتل بشید یا حالا دیگه یه سنگینی بیاد روی دستتون اگر نتونید اثبات بکنید که برای دفاع از خودتون اون کار رو انجام دادید. اما در یک سری شرایط شما میتونید از این نقاط حساس استفاده کنید. شرایطی که بحث مرگ و زندگی، بحث تجاوز یا اینطور مسائل که ارزشش رو داره حتی اگر نتونستید اثبات کنید برای دفاع شخصی بوده و مجبور بودید ارزشش رو داشته باشه. خب خیلی سریع میریم سراغ آموزش. اولین نقطه حساس رو از بالاترین قسمت بدن شروع میکنیم و میایم پایین که همون حساس ترینش هم توی قسمت های بالای بدن هست. اولین نقطه حساس قسمت گودی گردن، سیبک، مجرای تنفسی هست. ضربه به این قسمت، ضربه مستقیم حالا یا غیر مستقیم، ضربه سنگینی باشه میتونه باعث بشه دو طرف مجرای تنفسی به هم بچسبه و شخص نتونه نفس بکشه و باعث مرگش بشه که حالا اگر این اتفاق افتاد شما باید قسمت پایین ترش رو با یک چیزی مثل لوله خودکار، یک لوله باریک سوراخ کنید که بتونه با اون نفس بکشه که البته این کار هم مهارت خاصی میخواد و احتمال داره اگر همینطوری بخواید خودتون انجام بدید باز آسیب شدیدتری به شخص وارد کنید. نقطه حساس دوم قسمت پشت گردن هست. این قسمت، ضربه به این قسمت به هر طریقی میتونه باعث قطع نخاع شدن اون شخص بشه، باعث مرگ اون شخص بشه. فیزیولوژی گردن یه جوریه که ضربه شما مستقیم به موره‌های گردن وارد میشه و هیچ مقاومت خاصی اینجا وجود نداره. حتی کسانی که گردنشون رو هم تقویت کردن اگر به این نقطه از بدنشون ضربه وارد بشه، حالا چه با دست خالی چه با یک وسیله، میتونه باعث آسیب شدیدشون و حتی مرگشون بشه. خب نقطه حساس سوم قسمت کناره گردن، حدوداً 3 انگشت زیر انحنای ابتدای گردن. ضربه به این نقطه آسیبش کمتر از قسمت جلوی گردن و پشت گردن هست، اما در این نقطه هم عصب‌های حساس زیادی وجود داره. فیزیولوژی گردن جوری نیست که مقاومت بالایی داشته باشه. غدد لنفاوی هست، شریانی مثل شریان کاروتید هست، شریان‌های زیادی هم هست. ضربه به این قسمت اگر سنگین باشه باز ممکنه باعث شکستگی گردن بشه، باعث بیهوشی و اگر شما بلد نباشید به هوش بیارید اون شخص رو، ریکاوریش بکنید که حالا حتی اگر بلد هم باشید گاهی اوقات ممکنه به درستی نتونید این کار رو انجام بدید، باعث به کما رفتن شخص و باعث مرگش بشه. خب حالا از این نقاط ما میتونیم در طبق شرایطی استفاده کنیم که در انتهای ویدیو بهتون میگم. نقطه حساس بعدی، نقطه چهارم، قسمت پشت سر هست. این قسمت حدوداً مابین دوتا گوش. ضربه به این قسمت میتونه باعث مرگ مغزی بشه. در این قسمت مخچه وجود داره و بسیار حساسه، چه حالا با دست ضربه بزنید چه با پا ضربه بزنید، یعنی وقتی که مثلا مهاجم پایین باشه، چه حالا با یک سلاحی، یک وسیله‌ای به این قسمت ضربه بزنید. بسیار حساس و خطرناک. خب ما نقاط حساس خیلی مناسبی داریم که میشه استفاده کرد. وقتی میگم به این نقاط ضربه نزنید به این معنی نیست که از خودتون دفاع نکنید. میریم سراغ نقاط حساس بعدی. قسمت تاحال، 3 انگشت، 2 انگشت تا 4 انگشت زیر قلب، زیر سینه سمت چپ. ضربه به این نقطه اگر سنگین باشه ممکنه باعث پارگی تاحال بشه. تاحال یک ویژگی بد داره، اونم اینه که اگر دچار پارگی بشه ممکنه اون شخص حتی تا چند روز متوجه خونریزی داخلیش نشه و باعث مرگش بشه. یعنی یک چیزی نیست که
100% مطمئن باشید که ضربه زدید همون لحظه متوجه بشید چه آسیبی دیده مهاجم که بخواید برای حالا درمانش حالا اقدام کنید یا خودش اقدام بکنه. نقطه حساس بعدی ابتدای دنده چهارم هست، جایی که ضربه بهش شوک عمیقی رو به قلب میده. اگر شخصی که بهش ضربه وارد میشه ورزشکار نباشه، بدنش رو تقویت نکرده باشه یا جثه ضعیفی داشته باشه، ضربه به این قسمت میتونه باعث ایست قلبی و مرگش بشه که حالا ضربه های خاصی هم برای این نقطه وجود داره توی یک سری از رشته ها. نقطه حساس بعدی قسمت پروانه‌ای یا قسمت صدفی بغل سر هست. ضربه به این قسمت یا حالا حتی قسمت گیجگاهی، ضربه به این قسمت ها میتونه باعث شوک عمیقی به مغز بشه، میتونه باعث طوفان عصبی شدیدی بشه، میتونه باعث به کما رفتن شخص بشه، میتونه اگر ضربه خیلی سنگین باشه باعث حتی مرگ مغزی و مرگ بشه. خب تا جای ممکن هم باید از ضربه به این قسمت خودداری کنید. حالا یک سری نقاط حساس هم هستند که ضربه بهشون احتمالش کمتره که باعث مرگ بشه، اما آسیب شدیدی ایجاد میکنه و اگر شما نتونید اثبات کنید که برای دفاع از خودتون به اون نقاط ضربه زدید، ممکنه براتون دردسر بزرگی بشه و دیگه یه سنگینی داشته باشه. یکی از اون نقاط چشم ها هستن. چه حالا محکم فشار بدید که باعث کوری بشه، چه ضربه بزنید. دیگه از حساس بودن چشم ها همه آگاه هستیم و میدونیم که هیچ حفاظی نداره و ضربه بهش میتونه باعث کوری بشه و دیگه سنگینی هم داره. حالا اگر با فشار دادن انگشت باشه که انگشت بره داخل، میتونه آسیب‌های خیلی شدیدی بزنه که حالا در بعضی از شرایط میتونه حتی باعث مرگ شخص بشه. نقطه حساس بعدی بینی هست. بینی خیلی مقاومت پایینی داره و ضربه بهش میتونه باعث شکستگی و آسیب شدید بشه. از بینی بهتره به صورت فشاری برای کنترل مهاجم استفاده کنید. زمانی که میخواید سر مهاجم رو بچرخونید، کنترلش رو در دست بگیرید، حالا توی تکنیک‌های مختلف به شکل فشاری میتونید استفاده کنید. با فشار آوردن کنترل مهاجم رو در دست بگیرید. در حالا بعضی از افراد حتی انقدر مقاومت بینی کمه، حالا کلا توی همه افراد فیزیولوژی بینی یه جوریه که ظریفه و حساسه، اما توی بعضی از افراد حساس‌تره و حتی فشار سنگین هم میتونه باعث شکستگی بینیشون بشه. خب تا جای ممکن سعی کنید که به این نقطه هم ضربه نزنید که آسیب شدیدی ایجاد نشه و همونطور که گفتم براتون دردسر نشه. از نقاط حساس ممنوعه‌ای که بهتون آموزش دادم میشه با استفاده از یک سری تکنیک‌های ویژه در مقابل مهاجم‌های خیلی قدرتمند، مهاجم‌هایی که سلاح دارن، قصدشون آسیب شدید به ماست، کشتن، تجاوز یا اینطور هدف‌ها، به خوبی استفاده کرد، به خوبی بتونیم از خودمون دفاع کنیم و اونها رو از کار بندازیم. این تکنیک‌های ویژه رو در قسمت‌های بعدی بهتون کاملاً با نکته‌های ریز و درشتشون آموزش میدم. اگر این محتوا برات مفید بود ممنون میشم که با لایک و اشتراک گذاری یا نظر دادن از ما حمایت کنی تا محتواهای ارزشمند بیشتری براتون بسازیم. جاوید باشی.